سکوت‌های شکسته در تهران، دیوارایی که آرام صحبت می‌کنند، نامه‌هایی که روی مرمر خط خورده‌اند، هرگز ما را نخواهند داشت. او در خیابان حجابش را می‌کشد، 3 قدم و جهان او را می‌ننگرد. آژی را به جای باد، مشت بسته های بر سینه، زندانایی که نفس را می‌بندند، چهره های بسته نشان داد. جملات ممنوع روی شیشه ها، فقط میخواهم وجود داشته باشم. جمهوری اسلامی زندگی را گرفت. او در تاریکی جملاتی می نویسد، جوهر بوی ترس می دهد. سیاست مداران در زنجیر، چون گفتن بس است، ایمان به نوان گلول استفاده شد. کلماتی که به پشت شلیک شدن، سانسوری که فریادها را می پوشاند، مثل دستی بر گلوی مردم. هر صبح یک مراسم تشییع جنازه، مادران نشسته بر آسفالت، تصاویری که چشمها را می سوزانند. او بیگناه بود، 20 سال داشت. دین روی نوک اسلحه، کرامت به زمین افتاده. خونی که فرشها را رنگ می کند، تا جایی که نگاه می رسد.